عزیزان، امروز اومدم با تهیه خمیر برای انواع پیراشکی ها، پیتزا و شیرینی های سبک هم میتونیم از این خمیر استفاده بکنیم. مواد لازم برای تهیه این خمیر 3 پیمون آرد، 1 عدد تخم مرغ، 1 لیوان شیر ولرم، نصف لیوان روغن، 1 قاشق غذاخوری شکر و 1 قاشق مربخوری نمک. شیرمونو میذاریم گرم شه، بلرم شه به حدی که دست نسوزه. بعد خمیرمایه داریم 7 گرم. یک خمیرمایه رو داخل شیر گرممون میریزیم به اضافه 1 قاشق غذاخوری شکر و اینو هم میزنیم میذاریم عمل بیاد. من به خاطر اینکه وقتگیر بود این قضیه این کار انجام دادم. الان خمیرمایه‌مون درست شده. اینو میزنم توی زرد. Rekonstruktionen haben definitiv eine heilende Wirkung. Ist ein tolles Gefühl, wenn man dann sieht, nach der Detention, wie glücklich die Frau ist. Und wenn man da dabei helfen kann, ist das toll. In einer Armutte schütte. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt. Doch, morgen wenn man mich kann. Doch, Helmisch. نمکمون اضافه میکنیم، روغن هم اضافه میکنیم، کاملا اینو هم میزنیم. این شکل یک دست بشه. خب آردوس الک میکنیم. من این کار رو آماده کردم ولی یک بار دیگه میکنم و شما هم ببینید. که پیمونه آرد داشتیم، اول کم بهش میزنم که این گنده نشه. و سومی رم خمیر بسیار ترد و لطیفی به دست میاد که شما میتونید خیلی راحت باش کار کنید. میتونید برای بچه ها پیراشکی گوشتی سبزیجات استفاده کنید. عزیزم بهتره که خمیر همیشه با دست ورزش بدیم، با دستکش ورز ندیم، بخاطر که دمای دست رو میگیره و بهتر عمل میاد. خب عزیزم اومدیم واسه درست کردن مواد میانی داخل پیراشکی. بدیم تا خمیرمون بعدیات آماده بشه بیاریم این مراحل رو آماده کنیم. طبق معمول همیشه پیازا و سیرداغ داریم. یک
گوشتمون رو بهش اضافه میکنیم کاملا سرخ بشه. من خودم عاشق بوی پیاز و سیمزاغ هم خصوصا که توی غذا اینجا خب سیرای خشک هست که همه مال اطراف چین و کشور چین و آسیای میانه میارن، زیاد اچوبی آنچنانی نداره. من میرم مغازه ترکا خریدم سبزیجاتمو میکنم چون هم ارزون تره هم مغازش تازه تر و بهتره و سیر تازه اونجا میخرم، انتها خب گرونه. در واقع اینجا میشه کیلوی 14 یورو سیر تازه. من تو ایران اطربوی سیر شمال و همدان و دیگه یه رنگ و لعاب دیگه به غذا میده، اطربوی خاصی میده بهش. خب ازم شما داخل پیاشکی گوشت رو میتونید با هر موادی که دوست داریم خور کنید، حتما چیز خاصی نیست. من یک دونه هویج با نصف فلفل دلمه رو آماده کردم. من یه دونه کدو سبز داشتم و یکم بروکلی، اینم بهش اضافه میکنم. قارچم بهش اضافه کردم. کمی دارچین میریزم روش چون من قضای تند خودم خیلی دوست دارم، خانواده همون تند زیاد دوست داریم. از این فلفلای چیلی توپا هم استفاده کردم، کمی هم فلفل سیاه میریزم. یه مدل دیگه درست میکنیم ببینیم که این به چه شکل میشه. خمیرم رو باز میکنم. خمیرمون به این اندازه در آوردیم. توی یه کاسه گرده به این شکل کمی پیاز ریختم. یکم از مواد همین میانی پیراشکیمون میریزم روی پیازه. تا پنیر موزارلا میندازم توش. سه تا گوشت به این شکل. آه چه بوی میده.
پنیر، پنیر پیتزا هم همینطور میریزم روش. دیدی عزیزم؟ و این خمیرمون رو میندازم روی کاسه. اضافیاشو یکم میگیرم. اینجوری این هم بیاریم و یه مدل دیگه خمیر رو تو من سطح کارم اینجا تختم کوچیک بود روی کابینت میذارم و خمیرم رو باز میکنم. کف ظرفمون رو چرب میکنیم. مواد میریزیم کفش. خب خمیرمون که پهن کردیم روش سس میریزیم. من یه مقدار سس تندم میریزم روش.
کل سطح خمیرمون رو آغشته میکنیم. کمی هم پودر آبیشن میزنیم. خب این موادمون بود که آماده کردیم. من پیازم رو شرقه کردم ریختم، پنیرم ریختم، حالا میام چیکار میکنیم برای کارمون. میام این خمیر که گرفته بودیم و من گردونیم روی پیتزا. نمیدونم دیده میشه یا نه، امیدوارم که دیده بشه. همینجا شلخته، مدل شلخته بزنید روش. مدل شلخته خمیر رو برگردوندم روی کار. برش رو مقداری کره میزنم. به مدت 20 دقیقه میذارم توی فر. میکنم از این روماله بهش میزنم. خب عزیزم اینم آماده شد، اینم یه مدل دیگه. چون اسم این خمیر رو بذاریم خمیر جادویی، چون باش خیلی کارها میتونیم انجام بدیم. اینم میره داخل فر. خب دوستان یه خمیر دیگر اینطور آماده کردم، میتونیم این کارم بکنیم. کاسه رو میذاریم، این خمیر میذاریم داخلش. موادمون رو میریزیم توش. پنیرم میریزیم. بعد اینو به این شکل درش میاریم. به این شکل گل درش میریم میزنیم. این آخرین خمیر هم همین کار بکنیم. این هم تیکه آخر خمیر بوده.
Miserie. موادش ریختم توش، دوباره باز همه به همین شکل میگیریم. اینطور نگهشون داریم همه رو. اینجاش یه پیچ کوچولو میدیم، این گل میمونه روش به این شکل. خب عزیزان، این یکی ظرفمونو که نشونتون دادم با خمیر گذاشتیم، الان آماده شد از توفه. و اینو برش میگردونیم. یک مقدار کاسه داغ من نمیتونم درش بیارم الان. نمیتونم آفرشم. خیلی کاسش داغه. پیراشکی های ما آماده شد، به این شکل در اومد. امیدوارم که خوشتون بیاد، شما هم یک بار امتحان کنید. میذارم توی ظرف. اینم بخچه پیچه بونه. و اینم اون دایره‌ای که زده بودیم. مرحله اول بود تا ببینیم اون دو تا پیتزای دیگه چی از آب در اومده. اونم سالاد اندونزیه، کنارش میتونیم میل کنیم. تا بعد. این همون پیتزایی بود که روی کاسه خمیر پهن کردم. البته من یه مقدار عجله کردم و اینکه خمیرش شکست،
نه به این شکل در میاد. شکستشو نبینیم به این شکلی. عزیزان این پیتزامونم در اومد از تنور. این همونی بود که خمیر رو برعکس انداختیم روش. الان برمیگردونم داخل ظرف. خب عزیزان کار امروز ما تمام شد. ما اومدیم به خونه شما با غذاهای خوشمزه. امیدوارم که شما خوشتون بیاد درست بکنین. عزیزان من خیلی خوشحالم که شماها رو دارم. به عشق شماها میام و اینکه دوست دارم شما راضی باشین. این اون پیتزا کاسه‌ایمون بود که من عجله کردم زود اومدم کاسه رو در بیارم. کاسهش سنگین بود. اون کنارش ترک خود شکست. این پیراشکی های گوشتمون بود. اینم اون پیتزایی که نشونتون دادم که خمیرشو از اون طرف انداختیم. میتونیم با سس ربع انار یا کچاپ میل کنید. سالاد اندونزی. اگه نظری پیشنهادی انتقادی دارین با جون و دل پذیرام. عزیزان کمک کنین برای بهتر شدن کارمون یا اینکه هر غذایی که شما دوست دارین شاید من به ذهنم نرسه کامنت کنین برام که همونا رو امتحان کنیم که ببینیم ازش چی در میاد. اگر دوست داشتین ما معرفی کنین. یه لایک کوچولو هم کنار کارا به ما بدین. قربونتون برم تا برنامه بعد. خدا نگهدار. خمیرش ترد شده؟ بی نهایت. شما یه تست بکن. خیلی عالی شد. شده؟ لکا. نوشه جان. مرسی. خب عزیزان کار امروز ما تمام شد. خوشحالم که شماها رو دارم. به عشق شماها میام. منگیم بود. اون کنارش ترک خود شکست. این پیرامیدشو از اون طرف هم میتونیم با سس نمی بعد. خدا نگهدار.